سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم حال دلتون خوش باشه و این رو بدونید گاهی وقتها کاری که باید بکنید اینه که دست بردارید از نگران بودن برای چیزهایی که اختیارش رو ندارید. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، تحصیلی، تغییر شغل و مکان، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما راهنمایی میکنن. سلامی چو بوی خوش آشنایی، بدان مردم دیده روشنایی. درودی چو نور دل پارسایان، بدان شمع خلوتگه پارسایی. نمی بینم از همدمان هیچ بر جای، دلم خون شد از غصه ساقی کجایی. ز کوی مغان رخ مگردان که آنجا، فروشند مفتاح مشکل گشایی. عروس جهان گرچه در حد حسن است، ز حد می برد شیوه بی وفایی. دل خسته من گرش همتی هست، نخواهد ز سنگین دلان مومیایی. می صوفی افکن کجا می فروشند، که در تابم از دست زهد ریایی. رفیقان چنان عهد صحبت شکستند، که گویی نبوده است خود آشنایی. مرا گر تو بگذاری ای نفس طامع، بسی پادشایی کنم در گدایی. بیاموزمت کیمیای سعادت، ز هم صحبت بد جدایی جدایی. مکن حافظ از جور دوران شکایت، چه دانی تو ای بند کار خدایی. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ خطاب به شاه نعمت الله ولی هست و حافظ عارف چون میخواد نزاکت خودش رو حفظ بکنه، غزلش رو با سلام به مردمی روشنبین شروع میکنه. حافظ اطراف خودش رو پر از نارفیقان میبینه و سلامی مثل معطر بودن محبت نثار چشمهای روشن میکنه و درودی به روشنایی نور دل پرهیزکاران تقدیم میکنه. اما در تفسیر این غزل حافظ برای شما توصیه هایی داره که میتونه در زندگیتون مؤثر باشه. اولین توصیه که حافظ به شما میکنه اینه که از دوستان ناباب دوری کنید و حرمت دوستان واقعیتون رو نگه دارید. سعی کنید در انجام تصمیماتتون شتاب زده و عجولانه رفتار نکنید و مهمترین نکته‌ای که بهش اشاره میکنه اینه که زمان بسیاری از مسائل و مشکلات رو حل میکنه، پس بهتره تا اون موقع صبوری به خرج بدید. احساس تنهایی و دلگیری میکنید، از دوستان خودتون پشت پا و ضربه خوردید، اما حافظ میگه همون بهتر که از این دوستان نااهل جدا شدید. از کار خدا شکایت نکنید، چون صلاح شما در اون اتفاقی هست که خدا خواسته و براتون پیش اومده یا پیش میاد و شما در واقع از اون اتفاق بیخبر هستید. اگر به دنبال یک پناهگاه امن هستید، به درگاه خداوند رو بیارید که خدا بهترین گشاینده هست. حافظ میگه شما مثل باد بهاری بوی خوش رو به همراه خودتون میارید، یعنی تا این حد خوب و دوست داشتنی هستین و نباید به خودتون اجازه بدید در تصمیمات دیگران، در کارهای دیگران دخالت بکنید، اظهار نظر بیخودی بکنید و باعث رنجش خاطر اونها بشید. اگر جایی دیگران از شما نظر خواستن اظهار نظر بکنید، در غیر این صورت دلیلی نداره تو کار دیگران بخواید دخالت بکنید.
دوستان اگر نیتتون نیت احساسی بود، حافظ میگه بین شما و شریک احساسیتون تفاوت زیادی هست. این تفاوت میتونه تفاوت عقیده باشه، تفاوت فرهنگی، اختلاف نظر یا هر چیز دیگه ای باشه. اگر میخواید به آرزوتون و به شخص مورد نظرتون برسید، باید تلاش زیادی از خودتون نشون بدید، چون حافظ میگه شما کجا و چشم مست جانان کجا. با این حالت و با این روشی که شما دارید زندگی رو پیش میبرید، بین شما فاصله میفته، چون طرف مقابلتون یک فرد سرخوش هست که دوست داره زندگی رو با شادی سپری کنه، اما به قول معروف شما خمار هستید و این رو بدونید که زندگی بدون شادی فایده نداره. و تا زمانی که عشق هست از عقل کاری ساخته نیست و حافظ میگه در راه عشق خیلی اوقات باید تصمیمات رو از روی احساس بگیرید، کارهاتون رو با احساس پیش ببرید، با دلتون جلو برید و همونطور که گفته شد تا زمانی که عشق هست از عقل کاری ساخته نیست. بهتر صبور باشید و با متانت و بردباری قدم بردارید. دوستان حافظ میگه شخصی بلند قد که چهره سیاه و چشمان کوچکی داره و دستان باریک و لرزانی داره نسبت به شما و زندگیتون حسادت می‌ورزه و قصد ضربه زدن به شما رو داره، قصد داره زندگی شما رو خراب بکنه. بهتر نسبت به این شخص آگاه باشید و حواستون رو جمع بکنید. دوستان اگر برای خرید و فروش نیت داشتید، باید بگم هم خرید هم فروش براتون سودآوره و در مورد دوستانی که برای بیمارشون نیت داشتن باید بگم به امید خدا شفا نزدیکه و دوستانی هم که نیت فرزند داشتن باید بگم یک تولد جدیدی برای شما در راه هست و فرزند شایسته‌ای در خانواده شما متولد میشه. دوستان در مورد نیتی که دارید، در مورد هدفتون، کاری که در سرتون هست، حافظ میگه شما در وجود خودتون استعداد انجام هر کاری رو دارید. به توانمندی هاتون و به اراده خودتون تکیه کنید، از استعدادهاتون استفاده کنید و در جهت پیشبرد کارهاتون قدم بردارید. دست از تلاش نکشید تا به هدفتون برسید و در راه رسیدن به هدفتون و آرزوهاتون سعی بکنید واقع بین باشید و آرزوهاتون رو بر اساس واقعیت‌های زندگی بنا بکنید و تطبیق بدید با واقعیت‌ها. بلند پروازی رو کنار بذارید و سعی کنید خواسته ها و آمال و آرزوهاتون در حدی باشه که توانایی انجام اون رو و توانایی رسیدن به اونها رو داشته باشید. اونقدر آرزوهای دست نیافتنی نداشته باشید که هر چقدر هم تلاش کنید بهش نرسید و یک جایی باعث ناامیدی شما بشه. مطمئن باشید اگر همه چیز رو طبق واقع بینی پیش ببرید، تلاش بکنید، از استعدادها و توانایی هاتون استفاده بکنید، همه کارها بر وفق مرادتون پیش میره و جای هیچ نگرانی برای شما نداره. دوستانی که نیت احساسی داشتن و جدایی افتاده بین اونها با شریک احساسیشون، حافظ میگه اگر در رفتار طرف مقابلتون تغییراتی میبینید، علتش خودخواهی اون شخص هست که جدیداً این خصلت بهش دست داده تا خودی نشون بده. از این شخص خیلی گله نداشته باشید، چون توی وضعیت خاصی قرار گرفته و درگیر یک سری از مسائل خاص خودش هست که به امید خدا به زودی برطرف میشه. اون چیزی که در سرش هست براش اتفاق میفته و در واقع حافظ میگه شما بیش از حد طرف مقابلتون رو لوس کردید. بهتر کمی خوددار باشید، خیلی حرفهای طرف مقابلتون رو به دل نگیرید. خیلی وقتها حرفاش منطق درستی نداره، نگران این موضوع نباشید. همونطور که حافظ بهتون توصیه کرد بهتر کمی خوددار باشید، بهش فرصت بدید تا با خودش کنار بیاد، شما به خودتون هم فرصت بدید تا این شرایط رو قبول بکنید و مطمئن باشید هر چیزی که به خیر و صلاح شما باشه براتون اتفاق میفته.
گاهی وقتها اصرار بیش از حد در یک مورد خاص در آینده شما تاثیر میذاره و بعدها با خودتون میگید ای کاش روی این موضوع اصرار بیش از حد نداشتم و بعداً متوجه حکمت خداوند میشید. شاید این مورد هم از همون موارد باشه. دوستان عزیزم، ازتون ممنونم که امروز هم وقتتون رو در اختیار من گذاشتید و با من همراه بودید. همونطور که همیشه بهتون گفتم، یکی از لذت بخشترین کارهایی که من بین کارهای روزمرم انجام میدم اینه که ببینم ویدیوها چند تا ویو خورده، چند نفر به جمع ما اضافه شدن و بهترین قسمت این کار برای من خوندن کامنت های پرمهر و محبت شما عزیزان هست که این انگیزه و این انرژی رو در من ایجاد میکنه که من فارغ از تمام دغدغه ها، مسائل و مشکلاتی که دارم، چه در محیط کارم و چه در منزل، اما دوست داشته باشم ادامه این راه و ادامه این مسیر رو با شما و در کنار شما عزیزان طی بکنم. خیلیاتون به من محبت دارید، به من لطف دارید، در تلگرام با من در ارتباط هستید، از مسائل و مشکلات خیلیاتون مطلع هستم. همینجا از خداوند بزرگ میخوام گر از مشکلات شما عزیزان باز بکنه. از شما هم میخوام برای همه دوستان دعا کنید. ازتون ممنونم و به خدای بزرگ میسپارمتون.